کجا رفته بودی؟ دارم میگم کجا رفته بودی دختر؟ با من بود. من کاری به تو ندارم. بهتر خودتو نندازی وسط. ولی من دارم. حرف منم مهمه. 2 روز پیش خودم نشوندمت، حالا اومدی واسه من شاخ شدی؟ آره پسر؟ یادت رفته کی هستی؟ نه آقا، من گذشتم و یادمه. حرمتتونم نشکستم. همینجوری هم سرمو ننداختم بیام اینجا. حتما حرف مهمی دارم. ببین، اون روز اومدی و محترمانه حرف زدی، واسه همین جواب تو دادم. ولی اگه آبرو حالیت میشه همین الان دمتو بذار رو کولت و برو. آقا آبرو حالی میشه که تا اینجا اومدم. اگه از اینجا برم بی آبرویه. چون دیگه من و آبروی شما به هم محرم شدیم. چرا مزخرف میگی؟ گفتم گم شو برو بیرون. برو گم شو بیرون. بابا این سند محرمیتمونه. برای همینه که الان جلوتون وایسادم. آدم بی غیرت، همینجا زیر خونم دفنت میکنم. فهمیدی چی شد؟ بابا ولش کن، اون هیچ تقصیری نداره، خودم باهاش فرار کردم. اون بود که دستمو گرفت و کشوندتم اینجا. شفی دخترته، به خاطر من ببخش. این دختر منه؟ باورم نمیشه این دختر منه. نمیتونه دختر من باشه. نمیتونه. منم باورم نمیشه که شما این کارو با هم کردی. بابا شما همچین انتقام بزرگی؟ من مجبور بودم ولی تو دشمنم شدی. چه اجباری داشتی؟ ها؟ چه اجباری داشتی؟ مگه تو دوراهی مرگ و زندگی وایساده بودی که دخترتو قربونی کردی بابا؟ باید قبل از اینکه همچین غلطی میکردی قربونیت میکردی. حداقل اینطوری آبروی بابات حفظ میشد. الان نه تو آبرو داری نه اون. کاری بود که برات نکنه؟ ناز، ادا، اطفار، عشق، محبت، دوستی، اعتماد، اطمینان، همه چی بهت داد. بعد تو اینطوری جوابشو دادی؟ وقتی میخواست همه چی رو ازم بگیره اصلا برای چی داد؟ بابا این اتفاقایی که افتاده هیچ وقت فکرشو هم نمی کردم. دیگه ازدواجمو که اصلا باورم نمیشه بابا. روز من با شما شروع می شد و با شما تموم می شد. بابا من از شما فرار نکردم، از خودم فرار کردم. از اون ایدئالگرایی فرار کردم که شما رو توش برای خودم قهرمان کرده بودم بابا. از اون عزت و آبرو فرار کردم که پدرمو گرفت. باش، اگه تو اینو میخوای که من یه جلوی آدما غار و خفیف بشم و تو سری خور
پس برو. وای نسا برو. برو. باشه. اگه شما هم میخوای که من همیشه سرم جلوی بقیه خم باشه. باشه بشین و ببین آخرش کجاست. اونا رو صدا کن و مرگم رو ببین بابا. باشه. بهشون جواب منفی میدم. ولی تو هم باید اینو ول کنی. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.